خوش اومدید به ولاگ ازمیر ترکیه. این سفر رو قراره تنهایی انجام بدم و ولاگش رو براتون تنهایی میگیرم چون متاسفانه حسین نمیتونست از ترکیه دورکاری بکنه، به اندازه کافی هم مرخصی نداشت. من تصمیم گرفتم که بیام به خانواده‌ام، مامان بزرگم و عمم و دختر عمم و شوهر عمم که ازمیر زندگی میکنن سر بزنم و پدرم هم از کانادا اومده، من از آمریکا. اینجا قراره کلی بریم ازمیر رو بگردیم، با خانواده باشیم و همچنین شهرهای اطراف ازمیر مثل چشمه و کوشاداسی و آفاسوس و غیره، کلی شهرهای مختلف قراره توی این ولاگ بهتون نشون بدم. با من همراه باشید، فعلا صداشو در نمیارم که تا آخر ولاگ رو ببینید. بزن بریم. از دنیای مجازی وارد دنیای واقعی شدیم. امروز دیگه قراره برم سمت قلعه حسن خان بودروم. رسیدیم به محله بعدی، محله شیرینجه که معروفه به شهر شراب. هرچی میریم بالاتر همینجوری منظره داره بهتر و بهتر میشه. این شما و این هم آثار باستانی یونانی افسوس. من دارم میرم امروز خونه دخترمم و دیگه قراره با دخترمم بریم حسابی بگردیم ببینیم که ازمیر و اطرافش چیا داره. خب این ولاگ خانوادگی منم شروع شد با عمم و دخترمم. اومدم ترکیه ازمیر 12 سال بودش که عمم اینا رو ندیده بودم. و پدرم بابام از کانادا اومده. قراره این ولاگ خانوادگی باشه و با هم بریم دور اطراف ازمیر رو با هم بچرخیم. دیگه امروز با ارغوان و عمم زدیم بیرون که بریم بازار معروف اینجا. اسمش چیه؟ بستانی بازار. چهارشنبه بازار. چهارشنبه است امروز. چهارشنبه بازار. خب من که اصلا دیگه فراموش کردم روزا چه شکله. اینجا گفتی بافت قدیمی شهر ولی خیلی جای خوبیه، درسته؟ آره، اینجا خیابون گیرنه است. یه خیابون قدیمی و با کلاس و خانواده‌های با اصالت تو این منطقه میشینن. منطقه خوبه، مردم‌های خیلی خوبی داره. کلا البته ازمیر همه جاش مردماش خیلی خوبه. آخر همین خیابونم میخوریم به آب. آره، میدون یونس لره و آب. یونس هم اینا به دلفین میگن یونس. یونس. آره. بعد اینجا دریاچه هست یا چیه؟ نه، دریای اژه. انقدر سخت تونستیم اینجا ماشینمون رو پارک بکنیم. نگاه این ماشینیه که دیشب من وقتی رسیدم اجارهش کردم. 150 یورو برای 8 شب اجارهش کردم. 100 یورو هم برای دیپازیت گرفت. ولی خوبه، جمع جوره، راحت میتونم پارکش کنم و از همه مهمتر میتونیم باهاش بریم سمت کوشاداسی و چشمه و جاهای دیدنی نزدیک به ازمیر که چند جای دیگه هم هست. فعلا صداشو در نمیارم تا آخر ولاگ همراه باش تا ببینیم جاها رو. Sen ağzına bırakın da ye kız. Ona verdim o yer. Bu ismi ne? İsmi ne? Gözleme. Gözleme. Gözleme, beş gözleme. Gözleme. Sarma da satıyorsun, 700 sarma da satıyorsun. Evet, çok güzel. مثل دلمه خودمونه. نه ببین اونه. بعد اینی که داده من خوردم که اون دلمه بود. سرما بود. آره. ها سرما. اون gözleme ها اینه که روی تنور داره کباب میشه. آها، این یه نوع غذای ترکیه. آره، این لاش اسفناج، پنیره. ببین مثلا یه همچین چیزای کرفس میذارن، کرفسه. اینجا برشته میشه یعنی کباب میشه. آره دیگه تو تنوره دیگه. عالی. اینم آماده هاشونه گذاشته برای فروش. هر کدوم هم 120 لیر تا 200 لیره. آره. اینجا ببین مردم نشستن اینا رو میخرن و میشینن. آره خوبه. اتفاقا حالا یکم گوشتمون شد میایم میگیریم امتحان میکنیم. من بعدم نمیاد اتفاقا غذاهای محلی اینجا هم امتحان کنم. ببینیم چه جوریه. به به عمه برام باقالی پلو با مایچه گذاشته دیگه نمیشه از اینا. سیب زمینی لاش میذاره.
پنیر، سیب زمینی. یکی پنیر و سیب زمینیه. Yüzümüzü çekmiyorsun değil mi? اینم از شروع چهارشنبه بازار. اینجا قسمت مورد علاقه منه دیگه. لباس و اینا. قسمت هم قسمت میدون ترابارشه. میدون ترابار. به به زردالوها رو ببین. اینا کدوه؟ آره. خوردی کدوهاشو؟ نه من نخوردم. ولی فکر میکنم توشو خالی میکنن دلمه میکنن. آها جالبه. میگم کلا حال خوبی داره تو بازار قدم زدن. اینا رو ببین. با نمکه. آقا من همین الان شلوار پرادا رو دارم میگیرم. شلوار دوزای پرادا 150 لیر. اینم از گزلمه ما که با پنیر و سیب زمینی و اسفناج امتحان کنیم ببینیم که چه طعمیه. خیلی خوشخوراکه میگن. اوه خیلی داغه، وحشتناک داغه. خوبه. خیلی خوشخوراکه دقیقاً گفتی. مثل سموسه خودمونه. خیلی خوش‌طعمه. من یاد سمبوسه اصلا نبودم. و یه دوغ آیرون هم گرفتیم. کنکشن. به به. نگاه کنید اینا الان زاره های فیک رو اینجا میبینیم. 200 تا همه رو با خود لوگوی زارا اومدن گذاشتن. واو بچه‌ها لباس پرادا رو اینجا میبینیم با مارک بوکتا کالکشن. ببین بامی هم حتی اینجا دارن. از چهارشنبه بازار برگشتیم. عمه جاتون خالی برامون باقالی پلو با ماهیچه درست کرده بود. خوردیم، یه استراحتی کردیم و حالا داریم میریم کجا ارغوان؟ سیدتپه. بام ازمیر. بریم ببینیم بام ازمیر چه شکلیه. از اون بالا قراره ازمیر رو ببینیم. رسیدیم به بام ازمیر و میریم داخل رستوران. اینجا قراره کافی بزنیم بغل منظره زیبای ازمیر. به چه کیک هایی. اونو ولش کن، اینو ببین. آخ من دوباره البته من باید خودم رو خیلی عزت نفس داشته باشم. قراره شیرینی خیلی نخورم. باید لاغر کنم، باورمو باور کنم، صبح دست بزنم، آب کرفس بزنم. بچه ها منظره رو ببینید چقدر خوشگله. بچه ها میگن که این کوه ها همه سرسبز بود چون منظره خونه‌شون هم دقیقا به این کوه هاست و حالا چند وقت پیش آتیش گرفته. یه سال پیش یه بطری افتاده آتیش گرفت. البته که بعضیا معتقدن که اینا رو میان آتیش میزنن، این کوه ها و این درخت‌ها رو میسوزونن روش که بتونن توش خونه سازی کنن. ما یه میز گرفتیم دقیقاً کنار این منظره و در کنار غروب آفتاب عمه و جای خالی حسین و اونجا شوهر عمه عزیزم عمو وحید و پدرم ارغوان. دیگه خلاصه خیلی جای حسین اینجا حس میشه. اول صندلیشو کشید عقب ولی آره خلاصه که اینجا قراره یه چای و قهوه و شیرینی بزنیم و از این منظره لذت ببریم. خیلی منظره قشنگه. الان چند ساله اینجا این شما؟ 9 ساله. خب راضیین؟ ازمیر رو خیلی دوست داریم. خب نظر تو چی ارغوان؟ عالیه. من هر چیزی که میخواستم ازمیر داره. آرامش، امنیت، زیبایی. خیلی خوبه. اصلا بچه‌ها میگفتن خیلی هم از نظر امنیت اینجا عالیه. یعنی قشنگ این طرف کیف پاسپورتشو گذاشته بود، یادش رفته بود، اومدش برگشت هنوز سر جاش بود. درسته؟ دقیقاً. اما وحید شما راضی از ازمیر؟ من که از زندگی درش راضی هستم. حال من تجربه استانبول رو دارم. خب بین استانبول و ازمیر نظرتون چیه؟ من قطعا اگه می‌خواستم استانبول زندگی کنم همون تهران می‌موندم. همون تهران میموندین اگه می‌خواستین استانبول بمونین؟ حقیقتاً برای زندگی، برای یک سفر تفریحی و
به اصطلاح دیدن زیبایی‌های استانبول، آره خیلی استانبول جذابه، ولی برای زندگی خب جمعیت زیاد، ترافیک، مسائلی که دارن، به هر حال فرهنگی که مردمان اونجا دارن با اینجا متفاوت. 3 تا نکته از تفاوت‌های اصلی رو بگین بین ازمیر و استانبول. آره. که برای چرا فرهنگ. اینجا رو بهتر میکنه برای زندگی. ببین واقعیت اینه که به خاطر اینکه استانبول از نظر بیزینس و مسائل کاری خب خیلی به اصطلاح مهمتر هستش، به حال شاهرگ‌های بیزینس ترکیه از استانبول می‌گذره. در استانبول خب به هر حال اون چیزی که من دیدم، این امنیتی که تو ازمیر هست شما مقایسه نیست. نه شما ازمیر واقعیت اینه که اینها قریب 100 سال پیش قسمتی از یونان بودن. اوه چون به یونان نزدیکتره پس فرهنگ اونا هم یکم بیشتر با اینا سرشون تو لاک خودشونه، تو زندگی خودشونه، شرکت‌هاشون خانوادگیه، اساس خانواده اینجا خیلی مهمه. فرق بین ازمیر و استانبول بحث فرهنگیه، آدم‌هاش میتونیم بگیم هستش. دوم خب جمعیت اینجا حدود 4 میلیون نفره، اونجا شما با 18 تا 20 میلیون نفر جمعیت روبرو هستی. بعد گستردگی ازمیر یه چیزی حدود 10 برابر تهرانه، تو این 10 برابر بودن 4 میلیون نفر. خب در حال این یه مزیت دیگریه از ازمیر. نکته دیگه ای هم که بخوام بگم، به هر حال قیمت‌ها از نظر اقتصادی نسبت به استانبول تو ازمیر بهتر هستش. البته اینها که گفتم همه در سالهای اخیر با کثرت مهاجرت به شهرها و یه مقدار جابجایی آدم‌هایی که اتفاق افتاد، قسمتی از ازمیری‌ها را مجبور شدن در حال منتقل شدن به قسمت‌های دیگه، به شرقی ترکیه، یا به هر حال اون چشایی که ازمیر داشت تقریباً داره کم کم تفاوت میکنه. ازمیر هم ازمیر 10 سال پیش که ما اومدیم نیست. ترکای توی ازمیر میگن که ازمیر باشگاه اروکلری، یعنی یک کشور دیگه است با کل ترکیه متفاوت. جالب. اصطلاح خود من که ازمیریا. با اینکه فقط یه روز رسیدم، یعنی همین یه روز اومدیم بیرون با هم، خیلی خوشم اومده. واقعا خیلی شهر قشنگیه، هوا هم عالیه، یه نسیم خوبی میاد و امیدوارم که همینجوری بمونه تا وقتی که من هستم، چون مثل که خیلی گرم میشه به ما یه هفته دیگه احتمالاً یه هفته در روز دیگه گرما حسابی شروع میشه. اینم از روز اول. البته دیشبم اینجا بودم ولی خب دیگه دیشب تا رسیدیم خوابیدیم، ولی روز اول با کنوفه داره به شب میرسه. قراره کجا بریم خانم تور لیدر؟ بعد شما قراره بریم خود کارشیاکا رو بگردی و بعد بری به سمت ماویشهی رو. به به. خب الان اینجا خیابون کارشیاکا، اومدیم ساحل جاده سی. ما اومدیم ماویشهیر به محله بلوموزسی. بعد الان میخوایم بریم توی این کافه. اسمش چیه؟ اتومان. آها خب اتومان که یه کافه لوکسه در واقع. خیلی قلیون داره، شام داره، همه چی داره، مشروب داره. بریم باهاش. اینم از قهوه ترک ما 2 تا قهوه ترک گرفتیم و قوانم که 2 سیب گرفتی چه؟ نه این هندونه توت فرنگی. به به. خب مبارکت باشه. چقدر هم اینجا پر و شلوغه. اینا هم که سخت مشغول غیبتن، مثلا مشخصه غیبت میکنم. امروز روز دوممونه توی ازمیر. با بابا سعید پا شدیم اومدیم مال آپتیموم. اینجا یه اوتلت خیلی بزرگه که خیلی بهمون پیشنهاد داده بودن، از جمله عمم و دختر عمم، که اینجا یه اوتلت فوق العاده بزرگه و مناسبه برای خرید. گفتیم بیایم اینجا رو هم سر بزنیم، این اوتلت رو ببینیم و خریدامون رو انجام بدیم. چند تا از برندهای خیلی معروف ترک‌ها، یکیش کاتنه، یکیش دیفکتوه، مثلا وایکیکیه. اینا برندهای خود ترکیه هست که لباساشون هم واقعا خوب و مناسبه.
ما اینجا کلی خرید کردیم و حالا یکی از چیزایی که متوجه شدیم و گفتم برای شما هم توی ویدیو بگم که شما اشتباه ما رو نکنید اینه که ما هر جا رفتیم چه نقد پرداخت کردیم چه با کارت پرداخت کردیم کلی ازمون تکس گرفتن. مثلا من توی فقط یه خریدم حدوداً 400 لیر مثلا حدوداً $10 تکس دادم، در حالی که خب اینجا زندگی نمی‌کنم که تکس بدم. از خانم پرسیدم که چرا ما باید حتی اگه نقدم بدیم تکس میگیری؟ گفتش تنها زمانی من براتون تکس حساب نمی‌کنم که بعد پاسپورتتون رو نشونم بدین. و خب ما پاسپورتمون رو نیاورده بودیم. خلاصه که اگه میاین همچین مالهایی خرید میکنید حتما اگه پاسپورتتون رو داشته باشین دیگه ازتون تکس مالیات نمیگیرن. حالا اومدم مغازه مورد علاقه خودم گس که کلا توی کشور اروپایی یا حتی ترکیه اینا خیلی لباساش قشنگ‌تره، با اینکه یه برند آمریکاییه ولی توی آمریکا خیلی لباساش جدیدن ساده شده نسبت به کشورهای دیگه. توی همین مال اومدیم این قهوه دیاری که بابا یه ماچا گرفت، منم یه دونه میلکشیک پسته. چطوره؟ خوبه؟ به نظر منم یکم میلکشیکش زیادی شیرینه. ولی دیگه این نزدیکترین کافی شاپی بود که پیدا کردیم، گفتیم بریم استراحتی بکنیم و دوباره راه بیفتیم. به راهمون هستیم به سمت بازار تاریخی ازمیر که بریم این بازار رو هم از نزدیک ببینیم. بالاخره یه جا تونستیم توی خیابون جا پیدا کنیم، ولی 20 دقیقه باید راه بریم به سمت بازار. رسیدیم به کمرالتی بازار، حدود 20 دقیقه تا اون آپتیموم فاصله داشت و دیگه حالا اومدیم اینجا که بزرگترین بازار ازمیره و خیلی خیلی معروفه. بریم با هم داخل این بازار رو ببینیم. ما زده بودیم که این بازار کمرالتی رو بریم از داخلش فیلم بگیریم، تازه فهمیدیم که اصلا داخلی وجود نداره، همش بیرونه. و چون من به اشتباه اون بازار بزرگ استانبول رو که سردر داشت ورودیه داشت بعد داخلی بود و فکر می‌کردم اینم یه همچین شکلیه، رسیدیم به اون جایی که باید میرسیدیم روی نقشه و بازم هنوز بیرون بودیم. هیچی دیگه، خلاصه همینه دیگه، همین بازاره. خب دیگه کلی اینجا خرید کردیم و حالا اومدیم آب میوه طبیعی گرفتیم با بابا، تا آب هویج که دوباره بریم بیفتیم برای خرید. ببین اینجا چقدر ساز و دوقلای خوشگل داره. من عاشق لباسای ترکم، سلیقه هاشون خیلی قشنگه، به سلیقه های ما خیلی نزدیکه. جزو قشنگ‌ترین پیرهناییه که میشه پیدا کرد. اینجا سوغات ترک هم داره، میتونیم از این سوغاتی‌های یادگاری بگیریم ببریم. البته یاد چه گاری؟ چند تا عکس یادگاری نمیخوام یاد چه کاری. اینا رو ببین، بابا لنگ دراز داره، مامان لنگ دراز. بلالی وایسادیم بلال بگیریم. این چه بلالاییه. یه کبابی گرفتیم، یه دونه هم آبپز. الان طرف ساعت 7:30 بازار کم کم داره میبنده، ولی دست فروشا اومدن بیرون، چیزای مختلف دارن رو زمین میفروشن. یاخشی از هر فرصت من زمان به فارسی بلدم. اینم از آخرین استاپمون برای قهوه ترک. اینم اینقدر بوی خوبی میده که کاش میشد این بوی قهوه ترک هم بهتون برسونم. به سلامتی. اینجا یه دونه بادام زمینی گرفتیم که دورش دارچین داره، انقدر خوشمزه است اینا. گفتم بهتون حتما اینو پیشنهاد بدم اومدین امتحان کنین اگه مزه دارچین رو دوست دارید. هم شکلات داره هم دارچین، نسبتش هم بادام زمینی. آخه این دم درش هم نخودچی داره درست میکنه. نگاه کن اینا تفت داده نخودچی ها رو، اینجا هم داره میفروشه هر کدومو.
هر بسته 85 لیر تقریبا. خیلی جای خوبی بودش. ما از اینجا کلی سوغاتی گرفتیم، چیزای مختلف گرفتیم. قیمتاش هم منطقی خوب بود. روز سوممونه توی ازمیر و امروز داریم با ارغوان و بابا میریم سمت کوشاداسی و افسوس. افسوس یه شهر خیلی خیلی تاریخیه که از زمان یونان باستان، زمانی که هنوز این قسمت ها برای یونان بود، کلی تاریخ غنی داره. یه کتابخونه افسوسه که اونم خیلی معروفه. میریم اون قسمت های این افسوس رو میبینیم و بعدش میریم کوشاداسی که معروفه به سواحل زیبا. آره. بعدش هم میریم مریمانه که در واقع حضرت مریم بعد از صلیب کشیدن حضرت عیسی میاد به جاده کوشاداسی افسوس، اونجا پناه میاره و اونجا میشه خونه مریم مقدس. اونجا میریم و بعدش هم میریم شیرینده و آلاچاتی. چقدر عالی. کوش عدسی رو من همش فهم کردم منظورش اینه که عدسی کوش، ولی بعد فهمیدم میشه کوش میشه پرنده، آدم میشه جزیره پرنده ها. کوش عدسی. بریم ببینیم که به چقدر از این برنامه ها رو میرسیم امروز انجام بدیم، چون 2 ساعت هم راه داریم تا کوش عدسی. ولی آره دیگه، ارقام میگه همه نزدیک به هم. ببینیم واقعا پرنده ها چند میلیون تا اونجا که گفتن کوش عدسی. پرنده در کار نیست. احتمالاً کم آوردن. پرنده کوچ کرده. آره، چون پر کروز شده و مردم و جنگل رو کم کردن، پرنده ها کم شدن، فرار کردن از دست آدم ها و کروزا. منم یکم ترکی یاد گرفتم که البته خب آذری خودمونم بلدم تا حدی و این خیلی کمکم کرد تو دو تا سفری که اومدم ترکیه، به خاطر اینکه بستر ترکیه آذری رو داشتم تونستم اینجا به راحتی ترکیه به قول معروف استانبولی رو یاد بگیرم. یاشاسین کوشاداسی. اینجا در واقع از این جاده‌ای که ما داریم حرکت می‌کنیم داریم میریم به سمت خونه مریم مقدس. بعد از به صلیب کشیده شدن حضرت عیسی، مریم مقدس احساس بی‌پناهی میکنه و احساس ناامنی میکنه، در واقع فرار میکنه به اینجا. به خاطر همین راه خیلی طولانیه. توی کوهستان که آره میرسیم به اون خونش، اونجا پناه میبره و اونجا میمونه و آخر عمرشو اینجا سپری میکنه. مریم آنه دیگه. ترکا بهش میگن مریم آنه، انقدر بهش علاقه مندن که بهش میگن مریم آنه، یعنی مامان مریم. اینجا میریم توی خود خونش و دعا میکنیم. خیلی. اینجا جا داره بگم که منم به مامانم میگم مامان مریم. بعد ارقام مریم آنه ایوی یعنی چی؟ ایوی یعنی ایو یعنی خونه. مریم آنه ایوی یعنی خونه مریم آنه، یعنی خونه مریم مقدس، خونه مامان مریم. مامان مریم خودم هم خالی. ارقام یه شمعم گرفت برامو که اینجا شمع روشن کنیم. حالا نوبت منم یه دونه شمع روشن میکنم این وسط این گله. با آرزوی موفقیت برای تک تک شما عزیزانی که در این ویدیو رو میبینید. انشالله که تمام آرزوهای خوبتون برآورده شه. این آرزوه. آخه چه جالب. آرزوشون نوشتن به دیوار وصل کردن. تو جالب هم اکثرا انگلیسیه. آره دیگه، اینجا بیشتر توریستا میاد. ترکا خودشون آرزو ندارن. ترکا تمام آرزوهاشون برآورده شده، برای همین دیگه. چقدر زیاده. ماسکه ببین. یارو آرزوشو رو ماسک زده، با ماسک گذاشته اینجا. عزیزه. این آب انباری هم که میبینین دقیقاً آب انباریه که نزدیک به خونه مریم مقدس بوده. احتمالاً از اینجا آبشو تامین میکرده. و در آخرم که مثل همیشه سوغاتی فروشی گذاشتن که مردم بتونن سوغاتشون رو بگیرن. همه چی هم با یورو نوشتن. همینم بگم کسایی که میان برای دیدن خونه مریم مقدس ورودی 500 لیر باید نفری بدن که حدودا میشه $12.5-13 آمریکا.
حالا دیگه بابا سعید و ارغوان موندن تو کافی شاپ همون منطقه مریم مقدس. هوا هم گرمه به شدت، اما چون من خیلی دلم می‌خواست افسوس رو ببینم دیگه خودم تنهایی اومدم. 150 لیره پول پارک افسوس رو دادم. حالا بریم ببینیم که قیمت ورودیش چقدره. نگاه کنم قیمت تیکت‌ها اینجا 40 یوروه هر کدومش. اگه هدفون هم بخوایم میشه 350 لیر. این شما و این هم آثار باستانی یونانی افسوس. اینجا همونطور که گفته بودم قبلا جزوی از یونان بوده. قبل از اینکه عثمانی بیاد این تیکه ها رو بگیره و جزو کشور ترکیه بکنه و کلا اینا رو ترک بکنه یونانی ها رو، اینجا در واقع برای یونان بوده. برای همین تمام این آثاری هم که میبینین آثار باستانی یونانیه. این قسمت تئاتر شهر، آمفی‌تئاتر یونانی و 1400 نفر اینجا جا می شدن. قبلا اینجا سقف هم داشته اما به مرور زمان دیگه این سقف از بین میره. یه چیز دیگه هم بگم، عممینا میگفتن که تا چند سال پیش ورودی اینجا کاملا رایگان بوده برای همه. الان برای خود ترکا 100 لیره، برای خارجی‌ها 50 دلار دیگه، 40 یورو. تا الان اکثر توریستایی که دیدم اینجا یا چینی بودن یا اسپانیایی، یعنی کلا اسپانیایی زبون دیگه. حالا معلوم نیست از کدوم کشورها، شاید از همون اسپانیا، شاید از مکزیک. کلا یعنی یا همه دارن چینی حرف می‌زنن یا اسپانیایی. واو اینجا رو ببین چقدر قشنگه. این 3 ستونا هر کدومش از یه مسئله متفاوتی درست شده. انقدر اینجا هوا داغه، فقط منتظر این بودم که کافی شاپ بشه پیدا بکنم و بتونم ازش یه نوشیدنی خنک بگیرم. احتمال خیلی زیاد میدم قیمتش خیلی بالا باشه نسبت به بیرون که اینا رو این آبا رو 10 لیر میفروشن. خب یکم بیشتره، 3 برابره، ولی در کل اونقدی هم که فکر میکردم تو پاچه باشه نیست، خنکه جاش. اینجا رو ببین، باقلوای دونه‌ای هم میفروشه 80 لیر. باقلوا هم میگیرم، شکر بدنم یکم بیاد بالا. این نمایی که جلوی من میبینید کتابخونه سلسیوس توی شهر افسوسه که حدود سال 110 میلادی توسط گایوس جولیوس آکیولا به افتخار پدرش سلسیوس که فرماندار رومی آسیا بوده ساختنش. و این کتابخونه با ظرفیت نگهداری حدود 12,000 تومار جزو مهمترین مراکز دانش و فرهنگ در امپراتوری روم شرقی به حساب می اومده. این 4 تا مجسمه‌ای که این جلو می‌بینید نمادهای خرد و فضیلت و اندیشه و دانش هستن، اما این مجسمه‌ها اصل مجسمه‌ها نیستن. اون اصلیاش توی موزه نگهداری میشه. و جالبه بدونید که خود سلسیوس همین فرماندار در یک تابوت سنگی در زیر این کتابخونه دفن شده. یعنی این کتابخونه همزمان هم یک مرکز علمی بوده و هم یک بنای یاد بود. رسیدیم به آخرین قسمت این شهر افسوس که یک کلیسا بوده، کلیسای مری، بهش میگن مریم کلیسه، همین کلیسای احتمالا مریم مقدسه و اینجا خرابه هاشو داریم میبینین در واقع. اینجا هم کلیسای مریم مقدسه توی شهر افسوس که یه شهر باستانی و تاریخیه که قدمتش برمیگرده به یونان و دوران روم باستان.
اینجا یه دونه موزه افسوس هم داره، تجربه افسوس، که اینم خودش حدود 500 لیر ورودیشه. من فهمیدم که با همین تیکت 40 یورویی که دادیم اینو میتونیم این تجربه رو انجام بدیم، مثل که اون برای کسایی که بلیت کامل رو ندارن. و به من یه دونه از این هدفونا داد، گفتش که زبونی رو که میخوای انتخاب بکن. من اول گفتم انگلیسی، بعد دیدم یه زبان فارسی داره، خلاصه فارسیشو انتخاب کردم و قراره این موزه رو برم ببینم. اینم قسمت سوغاتی فروشیش که همیشه بعد از تمام این مراکز دیدنی و باستانی تاریخی میبینیم. همین کیفه خوشگله. از این موزه اومدیم بیرون و روبروش همونطور که انتظار داشتم کلی سوغاتی فروشی و کافه و رستورانه. حالا من باید برگردم برم دنبال بابام و ارغوان و از اونجا میخوایم بریم شیرینجه. یه سری هم همین تجربه رو دارن با کالسکه اسب انجام میدن. رسیدیم به محله بعدی، محله شیرینجه که معروفه به شهر شراب. خب اینجا یه مشکلی که هستش، مشکل جا پارکه. یه حدود 20 دقیقه نیم ساعتی ما گشتیم، جا پارک پیدا نکردیم. پارکینگاش هم همه 150 لیری بود، ولی خب خیلیش دیگه جا نداشت. واسه همین اومدیم اینجا. یه آقایی رو پیدا کردیم کار وله میکرد، بهش 200 دادیم که ماشین رو ببره پارک کنه. امیدوارم که اوکیه. شماره‌شو گرفتم که بهش رسید. آره. نشستیم و اینم از منوی غذاهامون. قراره یه آدانا کباب بگیریم که خیلی معروفه. این جیگره. جیگره. اوه جیگرم پس داره. لمچاپ هم داره، شیشلیک. حتی خود همین کباب رو ربط توی لواش هم داره، زده کباب داخل لواش. اینم کفته است، مثل آره مثل کتلت‌های خودمونه، ولی یه جور مزه کباب هم میده. چه جالب. بین کباب و کفته تکلیفش مشخص نیستش، ولی خیلی خوشمزه. اینم از غذاهای ما. 2 تا کباب آدانا گرفتیم، ماستش هم خیلی خوشمزه بود و ماهی چیه؟ ماهیش ایزگارا. خب خیلی اینم از چای آخر ماجرا با شیرینیش چیه؟ باقلوا؟ علمیه شیرینی مخصوصی نمیدونم. چطوره شیرینیش خوشمزه است؟ انار شیراز خوبه. جای حسین شیرازی مون خالی. چقدر بیرونش قشنگه، این ورش قشنگ منظره داره. اینجا بازار شیرینجه است. این چقدر خونه بستنیش با نمکه، چقدر جذابه. خب بذار ببینیم. اینجا کلی شرابای طعمای مختلف دارن.
حالا ما الان شراب گیلاسش رو می‌خوایم امتحان کنیم و انارش رو. اوکیه. الان داریم شاتیتش رو بخوریم. تا الان به نظر من گیلاسش از همه خوشمزه‌تر بود. بیا. راست دیگه شراب شاتوتش خیلی خوشمزه. شاتوتش خیلی خوشمزه. ما تا الان 4 تا نوع میوه‌ش رو امتحان کردیم، هم شاتوتش رو، هم گیلاسش رو، هم انارش رو، هم توت فرنگیش رو. به نظر من توت فرنگیش از همش خوشمزه بود. به نظر من شاتوتش اوله، اگه بخوام نمره بدم بعدش انار رو میدم، بعد گیلاس. من به نظرم اول توت فرنگی، بعد گیلاس، بعد بعدش انار، بعد شاتوت. چون خیلی شاتوتش شیرین بود. من چون رانندگی میکنم این خیلی خوبه، پیشنهاد میکنم از این فقط بخوریم. آب خوشمزه. Kendinize bekleyin, Şirince'ye bekliyorum hepinizi. میگه منتظر همتونم تو شیرینجه بیاین و شراب بخورین. از ما شراب بگیرین. خیلی عالی، مرسی. Merhabalar, hoş اینجا رو geldiniz. ببین. Denemek isterseniz ikram edebiliriz. از که بهتری نه که زایت میکنه سر کاریه. Merhaba, hoş geldin. İran? Evet İran. Ice cream. Turkish ice cream. خداحافظ. خداحافظ. ماشاءالله همه فارسی بلدن ها. خب سر میرم اینجا باشم. حالا خوبیش اینه که حداقل اون شرابایی که خوردیم و بهش پولی ندادیم، در حالی که توی آمریکا خیلی جاهایی که همین نمونه های شرابو میدن برای تجربه امتحان کردن تمام این نمونه ها از مسافرا پول میگیرن، ولی خب اینش خیلی خوبه که اینجا پولی نیست دیگه. اینا همه عبای مولاناه. لباسای مولانا. آره عبا دیگه، لباس مولانا، عبای مولانا. انار هم که کلا معروفه تو ترکیه به برکت و خوشبختی، یعنی خیلی اعتقاد دارن که همیشه یه مجسمه اناری چیزی میذارن تو خونهشون که برکت و خوشبختی براشون بیاره. واو، اینا همه با سنگ مرمر درست شده ها. ببین چقدر جالبه. این خدا ترکه دنیادا هر توپلامونه والوشو توی دنیا همه چی خیلی میتونه خوب و حق مردمه که همه خوب و خوشبخت و اینا باشن. اینا منده البته خیلی مختصر مفید ترجمهش کردم. اصلا اونجا که گفتی اینا حقشونه و اینجوری باشن و اینا ترجمه خیلی خوبی میشه. خیلی دمت گرم. اصلا حال نداری بقیه‌شو بگی. یه جایی میگی دیگه بعدش میسپاری به طرف دیگه حسشو بزنه. یه بازار هم اینجا هست که از 1923 بنا شده و خیلی تاریخیه. خوشگله بازارش. حالا نشستیم دور یه میز شنی. این میزه در واقع قراره برامون بیاریم قهوه ترک آماده بکنن که داخل همین شن درست میشه. منم آماده‌ام ولی بستنی دیگه، بستنی و چایی و نهار و همه چی با هم. من بچه‌ها میخورن، من نگاه میکنم. کم کم میخوان اینجا قول بکشه، قول کنه. قول بزنن، قول بکشه نه، قول بزنن. قول کنه. اینا یواش یواش میریزن که خامه قهوه از بین نره. اگر نه با چای هیچ فرق نمیکنه اون وقت. چه جالب. تمام قشنگیش به اینه که این خامه، این حالت غلیظیه توی قهوه باشه. مثلا همین یواش یواش. جذاب. خب نوش جان، بزنیم به سلامتی. به سلامتی همه. چای. یادش رفت دیگه انقدر چیزای مختلف. شیرینی. بستنی که به زور نیکا بخوردم داد. بعد شرابایی که تست کردیم بعد قهوه شکرم میشه این که داره.
ببین چقدر اینا باحاله. اینا اجا نگاه کنین اینجا دقیقا مثل یونان محصولات شیرخر رو داره. اگه یادتون باشه من توی ولاگ یونان من و حسین راجع به این محصولات شیرخر براتون توضیح داده بودیم. اگه ندیدین حتما پیشنهاد میکنم ببینید اون ولاگای یونان رو. خیلی خیلی محصولات خوبی هستن. من شامپو و کاندیشنرش رو استفاده میکنم، از خود یونانم گرفتم، واقعا راضیم. الان دیگه وایسادیم میکنم صابونش رو بگیریم. نگاه اینا مگنته ها، مگنت شیرینجه، یه دونه دره و یه تله. اینا همه جاودیه، بعد روش نوشته شیرینجه، شبیه 7 کوتوله است. آره. اونجا به دیوار بسته بودن کنار خونه مریم مقدس، اینجا به درخت بستن آرزوهاشونو. اینش هم خیلی جالبه که هم توی زمین ما خیلی از این چشم زخما دیدیم، هم روی این پلکاناشون. آخه میدونی که چیزش چیه؟ ترکا چشم زخم خیلی بهش اعتقاد دارن و کلا مثلا وقتی میخوان بهت چیز کنن، ازت تعریف کنن، بهت نمیگن مثلا خیلی خوبی یا خیلی اوکی و اینایی، واسه اینکه چشم نخوری مثلا معکوسش رو بهت میگن، مثلا میگن مثلا خوشگل نیستی، اینجوری میگن که چشم نخوری، یه جور محافظته، ولی دارن واقعا ازت تعریف میکنن. این هم کیفای همه کیفای چرمه، ببینید چقدر قشنگ و خلاقانه درست شده. این هم رستورانه. آره رستوران خوشگله. تو خود رستورانش محوطه‌اش کلی سوغاتی فروشی داره. واو، رستورانش عجب با صفاییه. منظره کوهستان سرسبز رو داره. وای اینا رو ببین. شیرینجه رو دیدیم، دیگه سوار بر ماشین داریم میریم سمت کوشاداسی، مقصد آخرمون برای امروز که غروب آفتاب قراره کنار آب باشیم. بزن بریم. این شما و این هم کوشاداسی. بالاخره رسیدیم به کوشاداسی و دقیقاً هم خیلی خوش موقع رسیدیم. الان نزدیک غروب آفتاب دیگه. پدر و ارغوان همچنان. دمتون گرم که پا به پای من اومدید. دم شما گرم که از آمریکا اومدی. خیلی خیلی خوش گذشت به همراه شما دوتا جوان آغوش و پرانرژی. مرسی. خب بزن بریم کوشاداسی رو هم ببینید. اوناییتون که ولاگ استانبولمون رو دیده بودین میدونین که حسین عاشق این صدفاست و جاش واقعا خالیه. هر وقت این صدفا رو میبینم فقط میگم جای حسین خالی. منتها چون 3-4 ماه پیش ما استانبول بودیم و خیلی حسین از این صدفا گرفت، من واقعا اشباع شدم. اونقدر حالا غذای مورد علاقه من نیست، ولی خب دیگه این سری ترجیح میدم برم تو کار کباب مباب و شاورماهای خیلی خوشمزه. اینجا گوشتاش واقعا جذاب، خیلی طعمای خوبی داره. خود ازمیر و کلا شهرهای اطراف ازمیر هم شنیدم غذاهاشون از استانبول خیلی بهتره، به خاطر اینکه طعم غذاهای یونانی رو داره و یونان هم که واقعا غذاش فوق العاده است. ازمیر و کوشاداسی و در واقع این شهرها هم که حدود 100 سال پیش به قبل تمام عضوی از یونان بودن، شهرهای یونانی بودن و برای همینه که اینجا هم حسابی غذاها طعمای یونانی داره. اینه چقدر مجسمه‌های جالبی هن. همش از مرمره. همونطور که گفتم کوشاداسی یعنی جزیره پرنده ها. پرنده زیاد ندیدیم ولی حداقل مجسمه‌اش هست. ای پرنده مهاجر سفرت سلامت، اما
حالا اومدیم چایی بزنیم با این منظره غروب آفتاب. به به. بعد چاییش هم چای ترکیه ها، ببین چقدر گنده است. از همون پرسید کوچیک میخواین یا بزرگ؟ این هم یه چیزی برقور کرد. نه من بزرگ. و بزرگه ها، ببین اما چه فنجانش بزرگ. بعد نصف این بود، نه اینقدر بارداک داده دیگه. بارداک داده. خوبه ولی اینم از کوشاد سیمون. خوب به همه برنامه‌مو امروز رسیدی. رسیدیم به روز چهارممون در ازمیر و امروز میریم سمت پاموکله که 3 ساعت رانندگی داریم. توی راه پاموکله هستیم و ببینید چقدر مناظر سرسبز داریم. چند تا توقف داشتیم چون 3 ساعت رانندگی داشتیم. تو کل مسیر همین جوری درختای انگور و مزارع انگور دیدیم. خیلی خیلی راه قشنگی داره. ساده بگم دهاتیم، همین نزدیکی پاموکله. امه بیا وسط. ساده بگم گیر تنم هنوز دهاتیم. خوشحالی؟ خسته نباشی بابا. اینم هتل نزدیک به پاموکاله است که سرسرابی هم داره. وای چقدر خوشگله بچه، اینجا رو ببین. واو همینجا شروع شد. به به این چقدر اینجا زیبا. واو رنگش قشنگه، رنگ آب واقعا زیبا. اینم قیمت اینجاست، قیمت ورودیش برای کسایی که خارجی هستن 30 یوروه، برای کسایی هم که ترکای محلی هستن و کارتشون هم چک میشه قیمتش 100 لیره. و یه چیز دیگه هم که هستش ما نمیدونستیم، دوباره گفتم که حتما اینجا بگم اعلام بکنم، اینه که اینجا تا ساعت 6 بیشتر باز نیست و ما تازه ساعت 5:45 رسیدیم، یعنی یه رو مونده به اینکه بسته بشه رسیدیم و شانس آوردیم که قبلش نرفتیم ناهار، چون داشتیم فکر می‌کردیم اول بریم ناهار بخوریم بعد بیایم. حواستون باشه اگه خواستیم بیاین اینجا تا 6 بیشتر باز نیست، از 8 صبح تا 6 بعد از ظهر. اینا فکر کنم از صبح اومدن دیگه دارن برمیگردن. از همینجا شروع شد. واو چقدر خفنه. اینجا دیگه بعد پا برهنه بریم. چقدر جالبه وای من. چطوره؟ چه تجربه عجیب و جالبیه ها. وای چه کیفی میده را رفتن اینجا. مستقیم با انرژی زمین داریم و اون انرژی منفی آدم از بین میره. خیلی باحاله. اصلا فکرش نمی‌کردم. بعد هوا هم گرمه ها. حسابی گرمه. آره اینم آبش یکم خنک قشنگ میچسبه. اصلا نمیتونم بگم که چقدر حس و حال باحالی داره. درسته ورودیش خیلی گرون بود ولی قطعا میارزه چون یه تجربه خیلی ناب و خاصیه. اوه اینجا دیگه میریم تو. واو خیلی خفنه. آخ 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 آخ. اینجا رو ببین چه آبشاریه اینجا. واو هرچی میریم بالاتر همینجوری منظره داره بهتر و بهتر میشه در کنار غروب آفتاب. به به عالیه. من مایو آوردم فکر کردم قراره اینجا شنا کنیم، نگو ملت همینجوری با لباس شلوار و مانتو اومدن
فقط بچه‌هان که میرن تو آب شنا میکنن و کلا عمقش خیلی کمه. من با اونجایی که تو مکزیک رفته بودم اینجا رو اشتباه گرفتم، چون اونجا عمق این چشمه‌های طبقاتیش خیلی زیاده، پر عمقه و راحت‌تر میشه شنا کرد و ما مثل جکوزی میرفتیم داخلش، آبم گرم، اصلا کیف میکردیم. نگاه خیلی جالبه، تفاوت‌ها رو ببین. این یکی با تاپ اومده و یکی با مانتو رو سری. خوبیش اینجاست که الان ساعت 6:30 عصره و ما رو ننداختن بیرون. همچنان راه داریم تا برسیم به اون قسمت اصلی پلکانیش که حسابی توش آبه و خیلی هم نمیشه داخلش رفرات اونجا، ولی من فکر می‌کردم وقتی میگن تا 6 دیگه میان کم کم آروم آروم ما رو میگن که خارج بشیم، ولی اینطور که به نظر میاد تا 6 حق ورود داریم. اما بعدش دیگه فکر می‌کنم کسایی که داخل پارک هستن تا 10 بتونن بمونن. حالا دیگه مشخص میشه. زمین رو ببین اینجا چقدر جالب شده. دقیقا اونجا همون جاییه که ما توی فیلم و عکسای پام و کله میدیدیم. اصل جنس اونجاست. هم دارن از همینجا عکس میگیرن با این قسمت. بالای همین پاموکاله یه موزه رومی قدیمی هم هستش که فقط یه موزه ساده نیست، کل ساختمون خودش یه اثر باستانیه. این موزه توی حمام رومی قدیمی شهر هیراپولیس ساخته شده. تصور کنید جایی که 2000 سال پیش مردم برای استراحت و حمام می اومدن و امروزه پر از مجسمه ها، سنگ‌نوشته ها و آثار تاریخی شده. هیراپولیس یکی از شهرهای مهم دوران روم بوده و به خاطر همینم وقتی باستانشناسا شروع کردن به حفاری از همین اطراف 1000 جور چیز پیدا کردن، از اشیای کوچیک روزمره گرفته تا مجسمه های عظیم و سرستون‌های مرمری. همه اینا رو آوردن همینجا تا ازشون محافظت بشه و مردم دنیا هم بتونن بیان و ببیننشون. در ضمن چیز اضافه هم برای دیدن این موزه لازم نیست بپردازیم. و یه چیز جالب دیگه هم اینه که منطقه پاموکاله و هیراپولیس با هم توی لیست میراث جهانی یونسکو ثبت شدن. پس وقتی این موزه رو میبینین در واقع دارین بخشی از تاریخ و فرهنگی رو لمس میکنین که جهانی شده. تمام این ستونا حالت کتیبه روش نوشته شده به یونانی. از قسمت موزه اومدیم بیرون و راهمون رو پیش گرفتیم تا اینجا دیگه قسمت نهاییه. اینجا هم واقعا قشنگه دیگه، داره تاریک میشه، حسابی هم صدای رعد و برق میاد، ولی خدا شکر حالا فعلا که هیچ بارونی هنوز شروع نشد و داریم برمیگردیم به سمت پایین. زیبایی اینجا اصلا تمامی نداره ها، همین جوری که میریم این قشنگتر میشه. منظره این ورشو ببین. حالا از قسمت چشمه اومدیم پایین پیش بچه ها و ببینید چقدر این خیابونش جالبه. ما اومدیم تو یکی از این رستوران ها که ارغوان و عمه پیدا کردن، قراره اینجا یه غذایی بخوریم و برگردیم سمت ازمیر. اینم از غذاهای ما. من دونر گرفتم، عمه کباب گرفت، کوفته. شما هم که میگو گرفتی بابا. شما چی؟ من ایزگارا تاووک. هر کدوممون مرغ کبابی، هر کدوممون یه دونه کامل متفاوت گرفتیم. اینجا چه رعد و برقی هم میزنه این کنار. به به. هیچ بارونی هم نمیاد. جالبیش فقط قطره‌های میچکه. آره ولی هی قطع میشه دوباره. آره ولی قطعش شبنم طوره. راه برگشتیم، ببین چه بارونی داره میاد اینجا، ولی چه آهنگی گذاشتی. برو بالا. رسیدیم به روز پنجممون توی ازمیر. بابا یکم زودتر از من اومده بود دیگه و متاسفانه یه هفته‌ای داره برمیگرده کانادا. از اینجای مسیر دیگه از هم جدا میشیم و من دیگه پیش عمومینا هستم و میریم برای دیدن اطراف ازمیر. راه بخواید باش.
مرسی. اینم از مادر بزرگ عزیزم آقا نوری که 35 سال دبیر آموزش پرورش بودن. عشق مامان بزرگمه. بوس بده. بابا برگشت، من و ارقما پا شدیم اومدیم کنار آب لب ساحل. ارقما بگو ببینم اینجا کجاست؟ اینجا عثمانی 1453 اسم رستورانشه، روی دریایی، قسمت توی خیابون بستانی ازمیر و میخوایم صبحونه بخوریم جاش هم خالی. آره بعد صبحونه هم قراره با ماشین بیایم اینجا سوار این فریا بشیم و این کشتیه بشیم با خودم باشیم و بریم اونور آب. اونور آب چه محله کجاست؟ اوچکویلار و ناری دره و اینا که اونجا هم مناطق خوشگلی. مرسی. بفرما خانم تولیدار قشنگمون امروز ما رو ببین کجا آورده. در ضمنم بگم که صبحونه‌های ترکی خیلی معروفه و واقعا دلم تنگ شده بود برای تجربه این صبحونه‌های ترکی. هرچند که تک و توک رستوران‌های ترکی من دیدم که صبحونه داشته باشن توی کالیفرنیا، ولی توی خود ترکیه صبحونه ترکی بخوری دیگه یه چیز دیگه است، اونم کنار این منظره. اینم از صبحونه ترکی ما، جای همگی هم خالی. حالا اومدیم بزرگترین میگروس کلن یکی از سوپرمارکت هاشونه که شعبه های خیلی مختلف داره و این دیگه بزرگترین میگروسه. بچه این دمک ها رو، این برند دمک، این مال نسله است، خیلی خوشمزه است. من ایناشو امتحان کردم، حتی این شکلات شیریش از این هم خوشمزه تر بود که اینجا از پمپ بنزینیاش هم ارزون تره. خلاصه 5 تایی از اینا برداشتم. اگه اومدین حواستون باشه کلا شکلاتای نسله یا ویفرای نسله که پسته‌ای هستن اینجا واقعا خوشمزه. این ستونی که دیدیم نماد این منطقه است، کارشیاکا. صبحونه رو زدیم، آماده ایم که بریم وارد کشتی بشیم. اینم صف کشتیه، ببینیم چجوریه دیگه. با 160 لیر وارد شدیم که حدودا میشه $4. الان دیگه منتظریم که بریم داخل کشتی. شیراز باکی مستیدنت پخش شده فیلم رقصیدنت. یه دونه کافه بغل آب پیدا کردیم، کافه مرجان. همینجوری بریم ببینیم اگه خوبه میشینیم، اگه نمیریم اتومن. یه اتومن هم دیدیم. اتومن. ارقوان نگاه کن، کافی شاپش واقعا بغل آبه. آخر اومدیم یه کافی شاپ با تاب که تابی بخوریم و با قهوه. تاب با قهوه رو بخوریم. ما تا الان به 2 رستوران سر زدیم، یکیش این زوبا بود و اینجا هم خیلی خوش گذشت. آره یه دونه مرجان بود که اونم خوش گذشت. حالا میخوایم آخرش بریم اتومان، اونجا قلیون داره ولی اینجا ها نداشت. و بالاخره اومدیم به انتخاب ارغوان اتومان این منطقه. حیاتش هم قشنگه. به تاب هم داره. عجب چیزیه. اینم از قلیون ارقم خانوم که قرارت به تنهایی بکشه. کل دنیا آبروم رفت، فهمیدن من قلیون میکشم. آبرو دیگه رفت. من هیچ وقت نمیکشم. نگاه کنید من هر روز جزو اون چند نفر کمی هستم که تو دنیا وجود دارن و قلیون نمیکشم. راه افتادیم به سمت آسانسور ازمیر و یه راه خیلی قشنگ داره، پر کافی شاپ های توی خیابون همه سنگ فرش اینجا.
و حالا داریم میریم که بریم از این قسمت آسانسور ازمیر رو ببینیم. بالای آسانسور از بناهای تاریخی قدیمی ازمیره. به عنوان یه تصویر تاریخی مگنتاش برای مثلا توریستا اینا قابل فروشه، یا اصلا اگه ازمیر رو سرچ کنین یه جزء بناهای تاریخیش آسانسور هم میاره، هم ساعت کناکو میاره، میدون ساعت کناکو میاره، هم آسانسور. این آسانسور قدمتش به اوایل قرن 20 برمیگرده و تو سال 1907 ساخته شده. کسی هم که اینجا رو ساخته یه تاجر یهودی بوده به نام نسیم لوی. واقعا آسانسوریه ها، خیلی قدیمیه. از نمای شهر و خلیج ازمیر. اما اینا چقدر خوشگله، نگاه. این خیلی نازه، با چرم درست شدن ها. ببین همین مگنت هست که بهت میگم از آسانسور مثلا دارم. منم یه دونه از این دستبندهای چرمی ازش گرفتم 75 لی، برای اینکه هم حمایتش کرده باشم، هم که واقعا کار خوشگلیه. آسانسور از این زاویه خیلی بهتر دیگه مشخصه. و کلا هم دلیل اینکه این آسانسور رو زدن همون اوایل قرن 20 به خاطر این بوده که دوتا خیابون رو به هم متصل بکنن، چون واقعا کوتاه بوده این دوتا خیابونه. والا به خدا من نمیدونم، اطلاعات تاریخی اونقدر ندارم، در حدی که میدونستم گفتم. خیلی ممنون. و الان که میفهمم که چقدر جای حسین خالیه. واقعا حسین جان جات خالیه. خیلی کار سختی میکنی راجع به تاریخی حرف میزنی. واقعا آفرین، لایک تقدیم بهت. کنار همین آسانسور دوتا هم چای سفارش دادیم و ارغوان خوشگلم. رسیدیم اینجا. اینم عکس قدیمیشه. این چه صفیه برای دیدن آسانسورها. تازه اومدیم بیرون. این هاتداگا 7-8 سال پیش ارقام میگه 3 تلر بوده، 3 لیر بوده، الان شده 100 لیر. انقدر بوی خوبی داشت که گفتیم بگیریم یه دونه بخوریم. آقا این هاتداگشو ببین چقدر خوشبوه. امیدوارم خوشمزه هم باشه. جای با صفاییه ولی ها. گفتم که خیابونش هم قشنگه. من گربه رو ببین چجوری نشسته رو پای آقا. چه دخترم میدارم. به به چه میکنه این بازیکن. یه چیزی رو که کلا توی ترکیه شهرهایی که رفتم تا حالا متوجه شدم اینه که پارکینگا به شدت گرونه. یعنی کلا اگه ماشینتون رو میارین این اتوپارک ها سعی کنین نذارین، مخصوصا بعضیاشون اصلا نمی نویسن جلوی اتوپارک چنده قیمتشون، بعد میان یهو یه عددی میندازن مثلا که وقتی میبینن توریستی بعد میگه خب واقعا چه جوری، چرا مثلا جای دیگه پس اینقدر نیست؟ میگه به خاطر اینکه ساعتی ما شارژ میکنیم. حالا هیچ جا ننوشته که این ساعتیه. چه دیگه الان حدودا $8 پول پارکینگ دادیم، در حالی که یکم جلوتر میرفتیم جا پارک بود. کلا اگه با ماشین میاین بهتره که سعی کنین اول جا پارک مجانی و کنار خیابون پیدا بکنید، اگه نه دیگه اتوپارک میرین حتما قیمتا رو بپرسید. کلا اتوپارک ها اینجا از 100 لیر تا 250 لیره قیمتاش. اینجایی که داریم میریم بهش میگن ساحل کردون. یکی از ساحل‌های خیلی معروفه و خیلی خوبه برای حالا گذروندن وقت و چی بهش میگن؟
اوقات فراغت. اوقات فراغت. اینش خیلی جالبه که آدم‌ها قشنگ اومدن اینجا پیکنیک کردن. اونجا هم می‌بینی همه خانواده ها قشنگ نشستن دور هم، زیلو هم انداختن و دارن کیف میکنن. این کشتی هم دقیقا هم کشتی هایی که میره سمت خونه ارغوانینا. کارشیاکا سمت خونه ارغوانینا مردم از کجا؟ کارشیاکا مردم میگه خب به ما چه که سمت خونه ارغوانینا کجاست؟ الان میره سمت خونه ارغوانینا. خیلی دوست دارم که ببینید اینجا چقدر جالبه. این سمت ما ماهو داریم چه پدیده قشنگیه و این سمت غروب آفتاب که خورشید داره غروب میکنه. شبیه غروبای پاییزه. غروب پاییزه شاید باورتون نشه ولی به طرز عجیبی ارغوان یکی مجسمه رو میدونه چیه. ارغوان بگوین. مجسمه آزادیشون رو میدونه. اینجا میدون آزادیه. انقدر با دوستاش اومده اینجا که دیگه فهمیده این قضیه چیه. دوستاش هم بهت احتمالا دوستات هم بهت گفتن. ناخواسته فهمیدم. رسیدیم به قسمت‌های بارها و رستوران‌های این منطقه. قهوه دنیاسی ارغوان میگه خیلی خوشمزه است قهوه‌هاش و کیفیتشون هم واقعا خوبه. در ضمن اینجا چون خیلی توریستیه، هتل‌های خیلی خوب 4-5 ستاره همه توی همین ناحیه هستن. جوکر هم دارین تو ازوین؟ ارغوان میگه این درومله هم خیلی غذاهای خوشمزه‌ای داره. ساندویچش فوق‌العاده است. ششم توی ازمیر منظره طرفه که دفعه دوممون اومدیم این بار برای صبحونه. خب ببینیم که صبحونه‌شو انقدر تعریف کردی چی میدن. سال همگی بخیر. ما اومدیم دوباره صبحونه بخوریم و بریم چشمه آلاچاتی. آره. واسه دخترای من تریم روز آخره. فردا روز آخره. امروز روز آخر کامله، فردا نصف روزه. آره. سخته دیگه. 12 سال نیده بودم فکر می‌کردم وجود نداره. الان خیلی وجود داره دیگه. جاش خیلی خالی میشه. ولی زیاده ها. فقط کردی؟ تازه 2 نفرش. آره اون روز هم که رفتیم باز صبحونه‌هاشون زیاده کلا برای حتی 2 نفر. الان بخور قشنگ. به نظرم اینو 3 نفره جا داره بخوریم. 3 نفرش نمیه. اینم از صبحانه ما. ارغوان داشتم میگفتم که بهش بگیم چای هم برام بریزه. گفت نوکر بابامون که نیست. و همون موقع پسر اومد برام چای ریخت. بچه چه میزی چی؟ وای نمیری حالا احتیاجت داریم امروز. جای شما عزیزانی هم که دارین این ویدیو رو میبینین حسابی خالی.
که بریم که با پر انرژی به سمت چشمه و آلاچاتی. توی مسیرمون به چشمه 1 ساعت و 45 دقیقه راه داشتیم. وسط راه وایسادیم یه رستوران کافی شاپ کنار آب. ببین چقدر زیباست، چقدر آره واقعا جذابه. ببین چه جایی پیدا کردیم. ارغوان جونم اونور آره قشنگ ملت رفتن تو آب. ملت دارن گل میچینن. خیلی شنگولی ارغوان. توی ازمیر کلی بیچ کلابای مختلف وجود داره، به علاوه کلی سواحل پابلیک عمومی که ارغوان گفتش بیا بریم فان بیچ کلاب که یکی از بیچ کلابای معروفه که خودشون خیلی اسم میرن و الان به خاطر عید قربان یکم گرون شده. ورودیش 1500 لیره. احتمالش هستش که اگه اینجا زمان عید قربان نباشه یا تعطیلات نباشه قیمتش معمولا ارزون تره. مثلا نگاه کن اینا چایی گرفتن توی این هوای داغ چای سفارش دادن. خیلی جالبه. اینجوری شده دیگه ندیده بودم. بیا بیچ کلاب و چای سفارش بده. سلامتی. اینم از لیمونید ما. لیموناد. کلا اینجاها بیچ کلابا رو بهتره آدم شنبه یک شنبه جمعه اینا بیاد که حسابی برنامه است و دیجی هست و اینا. مثلا اگه توی موقع میان 11 12 ظهر اینطوره اینجا باشین شلوغ‌تره. الان 4 5 بعد از ظهره. بچه فرق این ساحلی که الان ما توشیم ببینید چقدر خلوته نسبت به ساحل کناریمون که دیگه ساحل خصوصی نیستش، ورودی نداره و هر کی مثلا برای خودش صندلی و چتر خودش آورده. الان اون قسمت هم میبرمت. اینجا خلوت این وسط هم که جت اسکی و یه سری قایقه که میتونن مردم اجاره بکنن. ساحل عمومی مردم با خودشون باید غذا بیارن، مثل حالت پیکنیک دور، صندلی و غذا و فلان و همه این چیزا بیارن. ولی ما اینجا الان تیکت گرفتیم، ورودی دادیم، یه نوشیدنی داشتیم. آره بهمون هم یه نوشیدنی داد. منو داریم، میتونیم غذا سفارش بدیم، مشروب داریم. بعد از اون طرف آره غذاهاش و اینا دیگه اضافه تر پول میگیرن دیگه. پول جداگانه باید بدیم. آره. غذا ولی مثلا موسیقی داریم، نمیدونم بحث حالا اگر توی ویکند باشه حالا کف پارتی و دیجی و اینا هم اضافه. آره سعی کنین حتما آخر هفته و ویکندا بیاین دیجی و کف پارتیشو از دست ندید. اینم رسیدیم به ساحل عمومی. این یکی ساحله نگاه کنین همه وسایل خودشون آوردن، چترای خودشون آوردن. یکم کثیف‌تر هم هستش ولی خب در کل شلوغ‌تره دیگه. شلوغ‌تر و به حسابی مردم اومدن دارن چیل میکنن. این بود از فرق ساحل عمومی که کنارش هم دقیقا ساحل خصوصیه. این هم احتمالا اجاره میدن دیگه، بچه‌ها برن روش بازی کنن. حالا اومدیم قسمت مرکزی منطقه چشمه. یکی از دیدنی‌های چشمه این قلعه‌شه، چشمه کسل بهش میگن. یه جای نزدیکی هم پارک کردیم، گفتیم به یه سری هم بزنیم به یکی از همین ساحل‌های عمومی ببینیم اینجا چه خبره. اینجا دقیقاً کنار علامت آتاتورکه. برای ناهار اومدیم همین مرکز چشمه اسنک گرفتیم و ارغوان جون شما بگو چی گرفتی؟ قلیون. بله قلیونش هم گرفت. در این کنار آب نشستیم، خیلی خوبه با صفا. بعدش میریم سمت آلاچاتی که میگن برای زندگی شبانه خیلی قشنگه. در واقع عصر و شبمون قرار آلاچاتی باشیم و دیگه 2 ساعت هم رانندگی داریم برگردیم خونه.
رسیدیم به آلاچاتی و خیابون خیلی معروفش خیابون واکینگ استریتشه، یعنی همه اینا که میبینین اینجا اکثرا توریستن که توی این خیابون گشت و گذار میکنن و نماد آلاچاتی به اون معروفه که نمیدونم اسمش دقیقاً چیه. آسیابادی. آفرین، آسیابادی. ممنون از توضیحتون. خفه نکنی دختر رو بابا. شینو کسی پس گردن شیر مادر نان پدر حلال دلاور. چقدر جذاب شد همه چی. آره اینجا نه، یعنی عاشق اینجا، خیلی جو خوبی داره دیگه. خدایی این قسمتش خیلی منو یاد میکونوس و سنتورینی یونان میندازه. اگه ولاگاشو ندیدین حتما پیشنهاد میکنم ببینید، خودتون متوجه میشین چرا. جذاب. من عاشق گل کاغذی ام. اصلا همین که اینجا این همه گل کاغذی توی ساختمون رو گذاشتن به نظرم اینجا رو بیشتر هم جذاب کرده. قبول داری؟ آره دقیقاً. جوجوها رو ببین. یادش بخیر ما بچه بودیم از این جوجه‌ها بغل مدرسه میفروختن، سرم میمرد. خیلی فراش بنده خدا. اینجاها دیگه پر سوغاتی فروشیه. اینجا رو نگاه کنید، همه کیفاش دستسازه. توی این بازاره ما فهمیدیم که سوغاتی فروشیش خیلی ارزون تره نسبت به اون مغازه هایی که توی خود اون خیابون اصلی میدیدیم. قیمت این به نظر خیلی منطقی تر میاد. مثلا اینا که زده 100 لیر اونجا مثلا همین بود 300 لیر، 3 برابر. چه جالب، اینجا مغازه مگنوم هم دارن. وای چقدر جالبه این کار دستیاشون، همش با چشم زخمه. این دستبنداشو چه باحاله. ما انقدر فضای اینجا رو دوست داشتیم گفتیم یکم بشینیم توی یکی از این قهوه خونه های داخل خیابون آلاکاچی و یه قهوه سفارش بدیم. ببین چقدر اینا خوش سلیقه‌ن. نگاه تو چه لیوانای بانمکی برامون اینا رو سرو کردن. اینا رو نمیدونم چیه ولی مثل شربته و خود کافی شاپش هم خیلی گوگولی مرگولیه. تازه تاریخ تولد منم اینجا گذاشتن. خب این گلامونم بندازیم. زمان قهوه است. نیکا سبزی که تو دوست داری. آره جفتش هم سبزه. این قهوهش هم با این گلایی که توش ریختیم واقعا خوش‌طعم شد. اولین جاییه که میبینم قهوه رو در کنارش گل رز میارن سرو میکنن. تو این مدتی که ترکیه بودم. شب آخرمونه ها با هم دیگه. آره واقعا پرده دلم خیلی برات تنگ میشه. جاتم خیلی خالی میشه. بعد 12 سال اومدی دلمو بردی بیشتر از همیشه. جات خالی میشه. دوست بهت. ایشالا دفعه دیگه با حسین بیاین چون جای حسین هم به شدت خالی میشه. دامادمونه و بعد حواس داشته باشین. که همینجوری تو راه برگشتیم یه رستوران دیجی آورده، یه رستوران خواننده آورده. ببین چه خبر شد، همینجوری داره شلوغ و شلوغ‌تر میشه و کلی برنامه ها داره جذاب‌تر میشه تو همه رستوران ها.
امروز روز آخرمه توی ازمیر و دیگه یه استوری گذاشتم توی اینستاگرام که کسایی که دوست داشتن اینجا توی ازمیر همدیگه رو ببینیم یه جا جمع بشیم و با هم آشنا شیم. اسم جایی که داریم میریم چیه عقبا؟ اینجا بستانلی رستوران دنیز پارک یا همون دنیز کنت ما بهش میگیم. ایشونم ناهید جون، یکی از دوستان عزیز ارغوان. مرسی که اومدین. مرسی از شما. بتونیم ببینیم. خیلی خوشحال شدیم. اینقدر ذوق زده شدم. خیلی خوشحال شدم. خب اینجا همه جمعمون جمعه با دوستان عزیزمون که از دنیای مجازی وارد دنیای واقعی شدیم و جای دوستانی که نتونستم بیان به خاطر اینکه امروز روز کاری بود و خیلی به من پیام دادن چرا امروز گذاشتی چرا دیروز نذاشتی. متاسفانه آره نشد، به برنامه‌مون نخورد، ولی امیدواریم که تو برنامه بعدی ببینیمتون. فقط جای حسین هم خیلی واقعا جای حسین خالیه. ان شاءالله سری بعدی میاد حتما. یه دخترمه خوشگلم هم که اینجا. دیگه از این دوستان عزیز خداحافظی کردیم و داریم میریم کم کم آماده بشیم چمدونا رو ببندیم و بعد دیگه برم سمت بودروم. خب دیگه رسیدم به باس استیشن. اینجا سوار اتوبوس پاموکله میشم با حدوداً 12-13 یورو بلیط گرفتم که برم شهر بودروم. همینجا از عمه و شوهرعمه عزیزم خداحافظی میکنم و پیش به سوی ادامه مسیر. مرسی برای همه زحماتتون. باشیم. تو مواظب خودت باش عزیزم. رسیدم به شهر زیبای بودروم در ترکیه که حدود 3 ساعت با اتوبوس راه بود از ازمیر. اینم از ویو هتلی که گرفتیم. یه کروز تفریحاتی هم اینجا رسیده که بریم ببینیم اینجا چیه. یه دونه قلعه هم از اینجا میبینم، احتمالاً اینم یه قلعه تاریخیه. اومدم کنار این ساحل زیبا و دارم میرم که یه صبحونه ترشی بزنم. بچه چه حال میکنین؟ صبحونه ترکیه. نه مجسمه آتاتورک توی بودروم. اومدم یکی از این ساحلای بغل آب بشینم. بعد ساحلاش اینجوریه که خصوصیه و هم بهتون صندلی و چتر رو حوله میده با قیمت 10 یورو هر صندلی چتر حوله. دیگه یه دونه گرفتم که چه بشینم کنار آب استراحت. این قسمت هم قسمت دیسکو بارا و کلاباشه.
دیگه قراره برم سمت قلعه حسن خان بودروم. اینجا یکی از قلعه‌های خیلی تاریخی باستانیه و بازم برمیگرده به دوران یونانی و روم باستان. بعد راه رسیدن به این قلعه هم خیلی خوبه دیگه. دیشب همونطور که دیدین حسابی شلوغ بود، مثل بازاره. این ورانورش حسابی مغازه است. مغازه‌های های برندش هم که اکثرا خود کردای سوریه میچرخوننشون که فارسی بلدن و خیلی هاشون در واقع یکم فارسی بلدن و واقعا هم آدمای خیلی خوبی هستن. خصوصا اگه بگین ایرانی هستین خیلی خوب میتونین تخفیف بگیرید. خیلی از کسایی که توی این بودروم زندگی میکنن کرد هستن یا زازا هستن که میشه ساسانی ها و خیلی هاشون هم با هم میکس شدن، کردا و این ساسانی ها. ما در کنار یکی از این دوستان عزیز هستیم که از زازا هستن و میخوان تفاوت کردیشو زازا ها رو بهمون بگن. My name is Bayram and I'm Zaza. How they say all regions comes from like Iranian, Sasanis, so not Kurdish. Kurdish are totally different than the Zaza people. I was just explaining at the moment the differences between Zaza and the Kurdish people. The Kurdish people, they just lately they joined to Ottoman. When they were like Zaza people, they were calling themselves Kurdish people before in history. Before Ottoman, Sasanis like Zaza people, they came from Iran and joined to Ottoman Empire. During that time, the Kurdish people came as well, and the Zaza Demel people, they were calling themselves Kurdish. After the other people came and they said that we are Kurdish and we are Kurdish as well, we didn't accept it. We said just no, we are Kurmanji, you are Kırdasi. Kırdasi comes from there. For a long time, they said like they wanted us to accept that we are same, but we never accepted. Then, in a time, our grandfathers they said, okay, then like if you say that you are Kurmanji also, we are not Kurmanji anymore. We are Demel, Zazaki. Like our language is Zazaki, Demel. We are Zaza. You are Kırdasi, Kurmanji. So they divide us. Our Zaza culture is totally different, and in our religion, they have classes. For example, we are Hanefi and Alevi. But in Kurdish people, they have got 6-7. Even they have got Christian Kurdish people as well in Turkey. Mostly Kurdish are Shafi, or like even they have some less Hanefi and the other class as well. But we still say we are not saying with the Kurmanji or Kırdasi. We call them Kırdasi. Kırdasi is like little Kurdish. It means. So we say them that you are Kırdasi, but we are Zaza. We are original Zaza. You are not original Zaza or like from our religion. You can take the video of him as well, his face. He is original Kurdish. I am original Kurdish, don't worry. So we know that you're Kurdish. No, he's joking. I am original Kurdish because what I know is not Tell the same numbers as in Kurdish. Çavani başı, yelek spastikım, başa, maybe different. The word, I tell you the numbers. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, because it's different. And especially, you can understand this. For example, Zaza people, when speak Zaza, you can understand our language, and when you speak Iranian, we understand your language as well. But the Kurdish people, they don't understand your language. Oh, so you understand what I say? Because Zaza language is Farsi. It comes from Fars, like so. It's Farsi language. That's why I understand you. But the Kurdish people, they don't understand. From there, you can understand even that Kurdish people are not from same family tree. Wow. That's the main point. So when you speak like this kind, for example, we understand. For example, we say like we are selling bags. Basically, we talk many words in Iranian. We say like techanbidi. How much you want to pay, for example? Techanbidi. It's like in Zaza also we say same. Techanbidi. It's exactly the same. Thank you so much. Do you have anything else to add? No. Say goodbye. Bye. Bye. Thank you so much. We have a Kurdish and Zaza. Sasani. Yeah, Sasani. And a Persian. Pure Persian. ایرانی. رسیدیم به پایان ولاگ سفر خانوادگیمون در ازمیر و دور اطرافش. قراره با دوست خوبم که خیلی هاتون احتمالاً از سفرهای مصر و مراکش و تاجیکستان و کره و ژاپن میشناسیدش، سارا.
من دوباره برگشتم. آره خیلی خوشحالم که قراره این سفر رو دختر دوتایی با هم انجام بدیم و بریم سمت جزیره بیادبی در کشور یونان. با یه دونه لایک از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب کنید که ولاگ یونان رو هم از دست ندید.